بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم انشاءالله برادران اهل اسلام، تمام مسلمانان روی دنیا و بندگان خدا و امتان محمدی مصطفی صلی الله علیه و سلم. ما شما عزیزان من، با مناسبت فرارسی انشاءالله مولودی رسول الله صلی الله علیه و سلم که 12 ربیع الاول 1450 سال انشاءالله پیش پیغمبری بشیر و نذیر چراغ تابان برای هدایت بشر مبعوث شدند، پیغمبر شدند. عزیزان من، شما تمام مسلمانان روی دنیا را انشاءالله تبریک و مبارک باد میگیم. الله سبحانه و تعالی برای ما شما، یعنی این میلاد، این تولد پیغمبر علیه السلام، خدا اله خدا مبارک بگردونند انشاءالله. خدا خواهد. عزیزان من، پیغمبری ما و شما انشاءالله، یعنی در این ماه مبارک 12 انشاءالله ربیع الاول، روزی دوشنبه قسمی سحر، یعنی سال فیل که این 20 اپریل انشاءالله خود یعنی توری می آید، یعنی در اهل انشاءالله قبیله قریش در مکه مکرمه تولد یافتند. عزیزان من، پیغمبر ما پدرش عبدالله، مادرش آمینه هستند. عزیزان من، خدای تعالی در هر دور و هر زمان انشاءالله برای هدایت بندگانش پیغمبرها را میفرستند تا که یعنی آدم ها را با یعنی الله سبحانه و تعالی خدا خواهد آشنا بگرداند و امتاش از یعنی زلالت، از راه شیطان پرستی، از راه گوساله پرستی، از راه انشاءالله مخلوق پرستی، از راه انشاءالله فساد، تا اینکه انشاءالله خدا خواهد بگرداند و اولا به آفریدگار خودش الله سبحانه و تعالی را بزرگ بودنش در دنیا انشاءالله خدا خواهد انشاءالله پیامبر را برسونند و این قوم و جمعیت برای انشاءالله هدایت بشر تو اینکه انشاءالله خدا انشاءالله هدایت کنه. چون که اصلا اکثری خدا خواهد انشاءالله بعد حضرت عیسی علیه السلام یعنی آسمان برمده برفتن، بعد شو در مابین 600 و چند سال این دامن پیغمبری انشاءالله منقطع می شود، بریده می شود و تمام مردم عزیزان من به ضلالت می روند. البته انشاءالله خود انشاءالله ما و شما را هم در ضلالت بدیم. همه تمام دنیا شیطان ملعون بیرخش خدا خواهد زدگی بود، چون که ما را برای بد انشاءالله برای فساد دائم هدایت میکرد. دائم ما و شما را خدا خواهد برای فساد میبرد، یعنی در بادخاک فساد انشاءالله خدا خواهد غوطیده بودیم. عزیزان من، میلادی پیغمبر این میلادی عادی نیست، بلکه میلادی فرهنگ و تمدنی، میلادی اخلاق و آداب است که ما و شما را اخلاق و آداب خدا خواهد انشاءالله چیکار کرد، دیگرگون کرد. پیغمبر خدا تا زمانی که به دنیا آمدن تمامی منطقه های حتی عرب یعنی شرک و بت پرست بودن، یعنی تمام دنیا را یعنی ظلمات فرا گرفتگی بود، غلامداری و به زنان ظلم و یعنی ستم عزیزان من انشاءالله به اوج بالا رسیدگی بود. حتی اینکه دختراشون زنده به زنده یعنی زیر خاک میکردن. در زمان عرب ها در فرزند به دنیا می آمد و خاندان انشاءالله چی یعنی ظلم یعنی غم فرا میگیرید. پیامبر علیه السلام یعنی مبعوث شدن، ما و شما را یعنی به خدا آشنا کردن. چون خدا در سوره جمعه میگه استعیذ بالله و ان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، و پیش آمدنی از پیغمبر شما در ضلالت بودین. الحمدلله و تو فعل پیغمبر علیه السلام ما هدایت یافتیم. عزیزان من، البته شما را به این مناسبت تبریک و مبارکباد میکنیم و انشاءالله هر روز پارچه از حیات پیغمبر علیه السلام و اخلاقهای محمدی علیه السلام و از طریق پیغمبر قصه باشم، پس همه شما عزیزان انشاءالله از آن رسیدن انشاءالله خدا خواهد حرکت میکنیم برای همه ما شما مسلمانان. الحمدلله این مولودی پیغمبر علیه السلام اله مبارک باشد. محبت خدش الله، محبت حبیبش محمد صلی الله علیه وسلم، محبت قرآن اسلام در دلهای هر یکی مسلمانان اله جایی بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.